درود دوستان عزیزم، من نازنین هستم و خیلی خوش آمدید به کانال سفرهای من. امیدوارم از هر کجای دنیا در حال تماشای ویدیوی من هستین حال دلتون عالی باشه. عزیزان دل، اینجا پارک ملت تهرانه. من قبلا تو روز برفی اومدم این پارک و براتون ویدیو گرفتم که البته چند بارم به خاطر اینکه داشتم فیلم برداری میکردم و دقت بیشتری میکردم به اطراف خوردم زمین تو برفا. خلاصه این که توی ویدیوی اون روز برفی من اطلاعات کامل راجع به پارک ملت رو به شما عزیزان گفتم. لینکش رو بالای ویدیو میذارم و همینطور توی دیسکریپشن میتونین برین اگه دوست داشتین ببینین که ببینین منو بیشتر خوشحال میکنین. و اینکه یه ویدیوی دیگه تو پارک ملت توی نوروزه که البته شب جشن نوروز بوده و رقص زیبای ترکیه که اونم داخل کانالم هست. پس من سکوت میکنم که این آرامش و زیبایی پارک ملت رو ببینین و لذت ببرین. با من قدم بزنین و همراه شین. سلام خوشتی.
یک نمونه پلنگ در پارک ملت مشاهده شد. پلنگش خودمونی بود، اومد پیشم. دریاچه زیبای پارک ملت. دوستان اگه اون ویدیوی روز برفی رو ببینین، اینجا کاملا یخ زده بود، هیچ آبی معلوم نبود، آب کاملا یخ زده بود. این قسمت رو میبینین میره به سمت رستوران، کافه، دریاچه و همینطور مرغابیا که توی ویدیوی بعدی براتون ارسال میکنم. پارک ملت خیلی بزرگه، نمیشد توی یه ویدیو براتون بفرستم، میدونم خسته میشدین. این قسمت قفس پرنده ها بود و قفس میمونا، ولی قسمت دیگه که کنار دریاچه است، آهوها برای خودشون راحت میتونستن قدم بزنن و تو قفس نبودن، ولی اینجا متاسفانه توی قفس بودن و من حس خوبی پیدا نکردم.
این ساختمون زیبا که میبینین فودکورت تو قسمت بالا و پردیس سینمایی. یک کافه شیک و زیبا هم کنار این استخر هست که براتون فیلم برداری کردم. الان ساعت 12 ظهر من اومدم اینجا تا سکوت و آرامش رو برای شما فیلم بگیرم، ولی حتما اروپا که شلوغ‌تر میشه و مردم عزیزمون میان بیرون، من براتون میام اینجا براتون فیلم برداری میکنم از فودکورت و کافه ها. انجام بده. آره خودت بالا. این منظره رو میبینین دقیقاً تو روز برفی من تو پارک ملت اینجا یخ زده بود و خیلی دوست داشتم برم اون طرف و عکس بگیرم براتون. دوستای عزیزم، امیدوارم از سکوت و زیبایی پارک ملت لذت برده باشین. منتظر نگاه‌های قشنگتون در ویدیوی بعدی هستم. دوستتون دارم. تا ویدیوی دیگر، بدرود.